أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. والسماء بنيناها بأيد وإنا لموسعون. والأرض فرشناها فنعم الماهدون. ومن كل شيء خلقنا زوجين لعلكم تذكرون. ففروا إلى الله إني لكم منه نذير مبين. ولا تجعلوا مع الله إلها آخر إني لكم منه نذير مبين. سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين. يا الله أفغانستان के सुलह आरामी किताब को इत्तेहाद अवलिया وصلى الله تعالى على خير خلقه محمد وعلى آله وأصحابه أجمعين. جزاك الله خير سيدنا ډیره مننه. مخکې له دې چې برنامه پیل کړم غواړم چې د دې رسالې لیکوالان راوغواړم سر ته چې خپل دوی خپل ځایونه ونیسي. محترمه فرشته کریمي، محترمه فضیله رحیمی، محترمه فاطمه احمدی، محترمه فرشته زرابی، محترمه مریم وردک، دوستان گرامی، به نمایندگی بنیاد پژوهش و توسعه ترابس تشریف‌آوری شما مهمانان گرانقدر را به برنامه گشایش و رونمایی شماره نخست رساله زنان و پالیسی آمد که بر موضوع گذشته، حال و آینده حکومتداری دموکراتیک در افغانستان و چالش‌هایی که در مقابل آن ما در آن دستگیران هستیم مختص کرده است. می‌خواهم شما را به این برنامه یک بار دیگر خوش آمدید بگویم و امیدوار هستم که داشته‌های این برنامه مورد توجه شما دوستان گرانقدر قرار بگیرد و همکاری‌های شما با ما و همکاران ما در درابس از همینجا آغاز گردد. درابس یک بنیاد مستقل چند رشته‌ای پالیسی و بنیاد پژوهش بوده و در کابل فعالیت دارد. این بنیاد متحد به تطبیق افکار و ارزش‌های دموکراتیک ذریعه پژوهش‌هایی که بتواند پالیسی سازان را با راه حل‌های متبادل دقیق در مورد موضوعات مهم ملی همکاری نماید است. این بنیاد در سال 2012 توسط خانم مریم صافی، محقق و تحقیقگر و خانم ناهید فرید، عضو پارلمان ایجاد گردید. اشتراک مساعی این دو خانم فعال نشان دهنده هدف نهایی این بنیاد جهت بهره‌برداری از تلاش‌های زنان در مجتمع کوچک پژوهشی و پالیسی سازی و ایجاد یک ساختار متحد پژوهشی و پالیسی در افغانستان است. د درابس بنسټ غواړي د افغانستان راتلونکي د دموکراتیکي حکومتولۍ په لور تشویق او ورته لاره هواره کړي او له همدې امله لومړی د څېړنو پر بنیاد اړینې پالیسۍ چې تصمیم نیونکو ته په محلي او ملي سطحه معلومات او منابع په واک کې ورکوي جوړ کړي او دوهم غواړي د ښځو ونډه د دموکراتیکي حکومتولۍ د جوړښت لپاره د اړینو موضوعاتو په اړه د پالیسۍ جوړولو په خبرو اترو او په څېړنیزو هلو ځلو کې ډېره کړي. د درابس بنسټ په دې باور لري چې د څېړنو پر بنسټ پالیسیو د څېړنو په برخه کې د ښځو د ظرفیت په لوړولو او د ښځو د شبکې یعنې د افغانستان د ښځینه څېړونکو شبکې
للارې به وکولی شي خپلو پورتنیو دوو موخو ته ورسېږي. ولې ښځې او د ښځو غږ؟ ښځې د افغاني ټولنې نیمایي برخه جوړوي، خو دا نیمایي برخه د پالیسي جوړولو او څېړنو په برخه کې لږ ونډه لري، چې په نتیجه کې ښځې د څېړنو یوه ناڅیزه برخه هم ګرځېدلې. د دې لپاره چې ښځې وکولی شي د پوښتنې د کلتور او د فکري سیستم برخه وګرځي او ښځې د څېړنو په برخه کې په ځان بسیا شي، د ډراپس بنسټ د ښځو او عامه پالیسي رساله جوړه کړه. شماره نخست رساله زنان و پالیسی عامه در حقیقت یک ابتکار منحصر به فرد بوده و دارای خاصیت‌های ضعیف است. این رساله اولین مجله علمی و پژوهشی پالیسی عامه میباشد که توسط زنان افغان در افغانستان نوشته گردیده. در این رساله علمی و پژوهشی پالیسی عامه زنان افغان موضوعات مختلف را مورد تجزیه و تحلیل قرار میدهند و به این موضوع کلیشه‌ای پایان میدهند که زنان میتوانند تنها در مسائل جندر بنویسند. این رساله فضای لازم مورد نیاز را برای زنان ایجاد میکند تا در گفتمان پالیسی از طریق پژوهش روی موضوعات پالیسی در افغانستان سهم بگیرند. این رساله حکومتداری دموکراتیک را توسط پیوند دادن فاصله ها میان پژوهش‌های سیاستگذاری و سیاستگزاران در افغانستان تحکیم میباشد. این رساله به نظر ما آغاز مناسبی برای اشتراک زنان در عرصه‌های همکاری‌های بنیادی در بخش دقیق و پالیسی عامه بوده و میتواند با ابراز نکات پالیسی دقیق و بر بنیاد پژوهش در طرح و عملی نمودن پالیسی‌ها در بخش‌های مختلف واقع شود. دیدگاه‌های زنان در مناظره‌ها و استراتژی‌ها در موضوعاتی که غالباً نادیده گرفته شده‌اند و کار گرفته شوند. این موضوعات شامل امنیت، صحت، معارف، مبارزه با فساد، اصلاح خدمات ملکی، توسعه جامعه مدنی، پروسه صلح، توسعه اقتصادی و همکاری‌های منطقوی میباشد. ما می‌خواهیم با ادامه نشر این رساله بر تعداد زنان در بخش پژوهش و پالیسی عامه ازدیاد بخشیده و این رساله را منبع اشتراکشان در این عرصه بسازیم و از این رو به اهمیت این رساله باورمندیم. در هر مقاله این رساله موضوع عمده‌ای که در نظر گرفته شده است گذشته، حال و آینده حکومتداری دموکراتیک در افغانستان و چالش‌هایی که با آن روبرو هستیم نوشته شده است. در این شماره اهداف توسعه هزاره به عنوان لنزها و پارامترهای تحلیلی استفاده می‌شود. عناوین موضوعات عبارتند از اصلاحات خدمات ملکی، خدمات صحی، نقش زنان در سکتور امنیتی، بیماری همگیر ایدز، نقش مساعد در کمک به جامعه مدنی، جوانان در مبارزه با فساد اداری، عوامل پناهندگی جوانان، تحصیلات عالی زنان، نکات پالیسی در پروسه صلح، وضعیت اقتصادی و امنیتی و مرور بر پرخواننده‌ترین کتاب در مورد افغانستان که در سال 2013 به چاپ رسید به نام جرم علمی می باشد. د دې رسالې اهمیت د ښځې او پالیسي د لومړي ټوک خپرېدل د وخت سره سم ترسره کېږي. د دې رسالې د رامنځته کېدلو چارې د افغانستان د ملي یووالي د حکومت له جوړښت او د انتقال له لسیزې څخه د بدلون لسیزې ته د هېواد د دننه کېدلو سره سمون لري. دا رساله به د هغو ستونزو د پېژندلو او څېړلو چې هېواد ورسره مخ دی چې هېواد ورسره د ډیموکراتیکې حکومتولۍ په پلي کولو کې لاس او ګرېوان دی په لاندې توګه مرسته وکړي. په افغانستان کې د پلي کېدونکې ډیموکراتیکې حکومتولۍ په وړاندې د شته ستونزو یوه جامع څېړنه. دا رساله د ملي یووالي حکومت ته، پالیسي جوړونکو ته او نړیوالې ټولنې ته وړاندیزونه لري تر څو په ډیموکراسۍ پورې اړونده موضوعات او د افغانستان د جګړې نه سولې ته په پروسه کې چې د بدلون لسیزه ده مرسته وکړي. د ښځو لپاره یو بنسټیز جوړښت چې وکولی شي د ښځو لرلید د پالیسۍ په بحث او ستراتیژیکو موضوعاتو کې چې په عمومي توګه له پامه غورځول کېږي شامل شي. د بېلګې په توګه امنیت، د سولې پروسه، اقتصادي پرمختګ او سیمه ییزې همکارۍ. د ښځې او پالیسي رساله دوه ګونې تاثیرات لري. لومړی، په افغانستان کې د اکاډمیکې ټولنې د علمي او څېړنیزو ادبیاتو معرفي او د دې تشریح ډکول تر څو روزونکي او زده کوونکي وکولی شي خپلې علمي او څېړنیزې ستونزې د دې لارې حل کړي. دوهم، د پالیسي جوړونکو سره د ښې تصمیمګیرۍ لپاره مرسته. راه رو به جلو. با چاپ و نشر این رساله کار ما به پایان نرسیده است، بلکه مرحله بعدی کار ما آغاز گردیده است.
و آن عبارت از حمایت این رساله میباشد و این حمایت را ما واگذار میکنیم و شما اشتراک کنندگان محترم. ما از شما خواهانیم با شریک نمودن این رساله و دیگران چه در سطح دولت، رسانه‌ها، ارگان‌های ملی و بین‌المللی، مؤسسات تحصیلی، جوامع مدنی و ارگان‌های پالیسی ساز حمایت پیش را از این رساله ابراز نمایید. ما از مکانیزم حمایت غیر رسمی استفاده می‌کنیم. یعنی از شما امنیت می‌خواهیم که با دیگران شریک بسازیم. از شما می‌خواهیم تا یک جا با ما در ساختار مکانیزم حمایت رسمی بپیوندید. ما فعلا با مشکل دچار هستیم که نمی‌تونیم تحقیقات خود را پالیسی هایی را که می‌سازیم به دولت به شکل مستقیم برسانیم. از این خاطر است که میگم ما از مکانیزم حمایت غیر رسمی استفاده کردیم ولی بیایید امی موقع را به اصطلاح آغاز ایجاد یک مکانیزم رسمی بسازیم. یافته‌های تحقیقات انجام شده در این رساله را الا حد لازم منتشر کنیم. در اخیر می‌خواهم در مورد شماره بعدی رساله برایتان معلومات بدهم. جابس در نظر دارد تا شماره بعدی این رساله را در مورد موضوع گفتگوهای صلح در کشور مختص کند. در شماره بعدی یک ارزیابی انتقادی از پروسه آشتی میان حکومت وحدت ملی و شورشان طالب خواهیم داشت و چالش‌های ممکنی که در این را وجود دارد بررسی خواهیم کرد و اینکه چگونه می‌توان به این چالش‌ها کنار بیاییم خواهیم نوشت. برای همه ما گویداست که زنان در طول تاریخ در مسائل امنیتی و عقب رانده شدند و هیچ نوع نقشی در این پروسه نداشتند. با وجودی که بعد از سال 2001 وضعیت کمی تغییر یافت و در این اواخر هم حکومت وحدت ملی با حمایت از مصوبه 1325 شورای امنیت ملل متحد اشتراک زنان را در موضوعات امنیتی تاکید نمود ولی باز هم این پیشرفت‌ها مسائل را حل نکرده است. با ذکر پیشرفت‌ها در سعی اشتراک زنان در مسائل کشوری، همه اقدامات هنوزم شرایط را برای نظریات و نگرانی‌های زنان و خصوص در پروسه صلح مهیا نساخته است. در حالی که اشتراک زنان در پروسه صلح در افغانستان حائز اهمیت فراوان بوده، مهم است تا زنان بیرون از پروسه صلح نیز نقش فعال و بارز داشته باشند تا نظریات، تجربه‌ها، حقایق و نگرانی‌هایشان در پروسه صلح مورد نظر گرفته شوند. دوستان گرامی، امیدوارم که از سخنان خسته نشده باشین. حالا ما می‌خوایم که خانم مریم صافی روی استیج بیاین و در مورد رساله به شکل کمی مشرح‌تر به شما معلومات بدن که اونا چگونه آغاز کردن و تا فعلا چگونه رسیدن. مریم جان. Honorable ministers, respected ambassadors, distinguished members of parliament, esteemed members of civil society and media, ladies and gentlemen. I'd like to extend a very heartfelt thank you and welcome to you all for joining us today at the launch of the Women in Public Policy Journal. A scan of the research produced in Afghanistan reveals that Afghan women are often objects of description rather than subjects of analysis. And even less often are their views and their voices the subjective lens utilized in the research that seeks to describe their own reality. They are often treated as a singular, monolithic subject, sustained by universalist assumptions. Stereotypes such as the permanently subordinate Afghan woman encaged in the oppressive image of the blue burqa walking through dusty hills, or the strong vocal woman speaking out for her women's rights, are all too common. Predominant feminist literature on Afghanistan continues to reinforce the idea of the exploited and abused Afghan woman living behind the burqa and subjugated to the whims of society. These powerful and recurrent imageries and the narratives that reinforce them do little to further our understanding of the nuanced realities of women in Afghanistan, or what their pathways to empowerment might look like. Far from the hollow images that portray Afghan women, they are in reality a diverse group where class, religion, political,
ethnic, and regional differences exist. This diversity, too often ignored, is evident when interrogating perspectives of women on peace, security, the economy, social and cultural issues. We developed this journal to address precisely this issue, to provide women with a platform to express their views on issues rather than being objects of the analysis on those issues. One of the young female students that we taught during our training, research methodology training program, once came up to me and said to me, you know, Miriam, she said, women in Afghanistan have the capacity. Why do they say we don't have the capacity? All we need is the tools, the space, and the support needed to build that capacity. This sentiment is reinforced by the acute lack of female researchers in Afghanistan. An assessment of the research and think tank community in Kabul shows that the majority of the research organizations lack female staff, even in the most junior of levels. Why is that? Over the last 14 years, donor funding, the international community, and various stakeholders in Afghanistan have not focused on the unique mechanism that is research, through which women can create another avenue for themselves to influence decision makers. It's a very powerful tool that till yet has not been looked at or used or exploited. How is it then that we can say that research produced in Afghanistan claims to have a gender lens? How can we claim that the research produced provides a holistic and comprehensive assessment of the issues on hand? How can we then suggest that the recommendations made in these research that is produced actually improve the lives of women? Because it's certainly clear that women are not behind the lens that are used to write this research and to analyze this research. The Women in Public Policy Journal not only provides analysis conducted by women, but provides that very important gender lens. Our journal took 12 months to develop. The process by which we solicited authors was rigorous and followed strict guidelines. Initially, we received 50 manuscripts, of which 10 authors were commissioned to contribute articles ranging from 1,500 to 6,000 words. 2 of the selected authors are graduates of DROP's Research Methodology and Gender Course program. 3 are former government officials and journalists now living in the diaspora. 5 were selected via DROP's call for papers. The authors represent a diversity, a very diverse set of professional backgrounds, areas of expertise, age, and local and diaspora perspectives. Each article was peer-reviewed by professors with years of experience working in Afghanistan in the field of research. First, Dr. Althea Maria Rivas, who is currently a research associate at the Center for Development Studies at the University of Bath. Second, Dr. Lisa Schuster, former research director at the Afghanistan Center, Kabul University, and who's currently a professor at City University, London. Now, before I provide a little bit of background on the authors who are sitting here with us today, I want to talk about those authors who are not here with us, unfortunately, but without whose contribution we wouldn't have been able to accomplish what we have. First, I'd like to start off with Mrs. Rahila Siddiqui. She's the founder of Rasa Advocacy and Skill Building Agency. She's also chair of the London Refugee Forum and the Asian Middle East Women in Youth Society, where she provides support to women refugee asylum seekers. Also, Mrs. Siddiqui served as senior advisor to the Afghanistan Independent Administrative Reform and Civil Service Commission. Mrs. Siddiqui has contributed an article on the decade of democratic governance in Afghanistan. Has it been responsive to Afghan citizens? And it's based precisely on her experiences working with the Civil Service Reform Commission. Second, Ms. Roya Ibrahimi, who is currently living in the US and is an Afghan-American journalist. She also worked in Kabul with Tolo News as their head of online communication. And Ms. Ibrahimi has contributed an article for us on higher education for Afghan women, the role of transformation. And third, Dr. Maha Khalili Sarteb, who is based in the US. She's an academic and a professor. She teaches both undergraduate and graduate courses at the American Public University System and the American Military University. She has contributed an article on security and economic concerns, factors impacting migration trends amongst Afghans' growing young adult population. And now, with our authors who are here with us today, Ms. Farishta Kareem has contributed an article on outbound health tourism and its impact on healthcare in Afghanistan. She's currently an M&E manager at the Administrative Office of the President. Ms. Fazila Rahimi, who's currently working with Sabah Media, an NGO,
has contributed an article on women's role and perspectives in the security sector in Afghanistan. Ms. Fatima Ahmadi, who's an operation coordinator at Hager International, has contributed an article on Afghanistan, the looming specter of HIV. Ms. Miriam Wardak, who's currently advisor to the National Security Council, has contributed an article on the role of youth in combating corruption. And Ms. Leila Nasiri, president of the Afghanistan Justice Organization, has contributed a book review on Carlotta Gall's book, The Wrong Enemy. Now, I would like to take this opportunity to congratulate and offer my deepest appreciation to our authors here today for their dedication and determination in making the first issue of our Women in Public Policy Journal a success. Without you, this would not have been possible. Thank you very much. Also, it is my sincere hope that you will all take away nuanced perspectives and voices from this journal. We hope that the Afghan government will utilize the journal when developing its strategies and its policies, and that the young students who are currently here with us, sitting today amongst us, will be encouraged to join us in this journey of elevating women's empowerment to new heights as the country steps into the decade of transformation. It's time we change the narrative on women's empowerment. It's time we contextualize women's empowerment, and it's time we transform women's empowerment from its symbolic treatment to its literal meaning. We at DROPS believe that the Women in Public Policy Journal will do exactly that. Thank you very much. و امیدوار هستم که موفقیت بیشتر نصیبشان شود. اینک از سخنران کلیدی برنامه ما جناب محترم مسعود خلیلی، سفیر افغانستان در اسپانیا، خواهش میکنم که برسای استیج بیاین و سخنرانی خود را با ما شریک بسازند. جناب خلیلی صاحب از جمله دیپلماتان داخل خدمت افغانستان بوده و زبانشناس و شاعر ادب افغانستان است. او فرستاده ویژه رئیس جمهور برهان الدین ربانی در پاکستان بود و در زمان طالبان سفیر افغانستان در دهلی نو بود. در سال 1996 تقرر راست نمود. در آنجا برای سالهای متمادی مسئول خدمت بود و در طول زمان کار در دهلی نو و همچنین سفیر غیر مقیم در نیپال و سریلانکا بودند و در 2004 سفیر افغانستان در ترکیه شد و فعلا اولین سفیر افغانستان در اسپانیا است. خلیلی صاحب شما تشریف بیارید. الهی همان کن که پایان کار تو خوشنود باشی و ما رستگار. از مرکز فرهنگی و علمی را از رهبرانشان، از مریم جان و از شما قلباً سپاسگزار هستم و امروز مرا در اینجا خواستیم که در یک محفل، در اولین محفل علمی انتشار نشریه علمی از طرف دختران و زنان جوان افغان اشتراک میکنم. از این بالاتر برای من افتخاری نیست که من در چنین محفلی در برابر شما قرار داشته باشم. در این سن و سال به مشکل می شود دروغ گفت. باور کنید که من این را دروغ نمی گویم که افتخار می کنم و مباهات می کنم که در اینجا هستم. با دیدن نویسندگان عزیز در این پنل و در پشت این میز دلم به اصطلاح مردم کابل باغ می شود. این از رویاها و آرزوهای من بود. آنگاه که در کوههای افغانستان با مرکب خود می رفتم که چنین مجلسی را ببینم. ما بلند و پست زیادی در زندگی، ما فراز و فرود زیادی
شنیده‌ایم و گفته‌ایم. ما دکون بسیار دیده‌ایم. متاسفانه جنگ‌های متعددی را دیدیم، کمتر ساده. امروز در اینجا که من ایستاده هستم و با شما صحبت میکنم، به خود نه تنها افتخار میکنم بلکه میگویم آنچه انسان اراده کند بدان میرسد. آن خوابی که ما در کوه‌ها میدیدیم عزیزان من امروز در اینجا میبینم. من باور نمی‌کردم که در کابل یک روز زنده باشم و ببینم که دختران جوان قلم به دست گرفتن، ملتشان را و حکومتشان را راهنمایی می‌کنند. عزیزان من، ما کمبودی بسیار داریم، اما اگر چون شما دختران عزیز و قلم به دست داشته باشید، کمبود ما کمتر می‌شود. آنچه ملت را و ارتخاب می‌کشاند و آنچه ملت را به جایی میبرد که جنگ را نبیند و همیشه در صلح باشد، میدانید چیست؟ زعامت صادقانه و عالی است که آن را می‌رسد. شاید ما زمین‌ها داشته باشیم، ملک‌ها داشته باشیم، مناصب داشته باشیم، کوه‌های بلند داشته باشیم، دریاها داشته باشیم، اگر زمین نداشتیم همه را برباد دادیم. زعامت از کجا برمی‌خیزد؟ از رویایی که در نوک قلم گرفتار باشید. عزیزان من، شما برای ملتتان زعامت کنید، کارتان را کم نگیرید. این اولین نشریه است که در تاریخ افغانستان امروز به وجود. شاید ما در منطقه داشته باشیم. مریم جان به من گفت که این اولین نشریه است که در تاریخ افغانستان تولد می شود. این تولد را به شما تبریک می‌کنم. امروز مزرعه فرداست. کسانی که انگلیسی می‌فهمند today is the field of tomorrow. آنچه امروز کشت کنید در آن می‌کنید. اگر خار کشت کنید خار درآورید. اگر گل کشت کنید گل درآورید. اگر تعصب کشت کنید تعصب درآورید. اگر فساد کشت کنید فساد درآورید. اگر بد اخلاقی کشت کنید بد اخلاقی درآورید. اگر امید کشت کنید امید درآورید. عزیزان من، اگر عشق کشت کنید عشق درآورید. این محبت شما به ملت شماست. شاید قدم کوتاه باشد، اما شما من بهتر می‌دانید اگر 1 میلیون قدم راه بروید، اول باید کوتاه‌ترین قدم را بگذارید و این همان کوتاه‌ترین قدم است که ملت شما را به همان هدف 1 میلیون قدمی می‌رساند. من امروز صبح که از خواب بیدار شدم با خود میگفتم که چی باید بگویم، اما وقتی شما را دیدم چنان انرژی گرفتم که اگر مرا اجازه بدهید 10 ساعت صحبت میکنم. با خطا نشوید 10 ساعت صحبت نمیکنم که 5 دقیقه هم به شما مشکل خواهد که با این آواز جر من کلمات بی پا و سر مرا بشنوید. مهمترین در اینجا این نیست که این اولین قدم یا اولین نشریه علمی است. مهمترین در اینجا به نظر من این است که ایشان
تنها پیرامون زنها نمی نویسند، بلکه دختران جوان افغان حکومت خود را و ملت خود را راهنمایی می‌کنند. شما تنها این نیستید که دختر هستید و دستتان قلم هست، شما علمی در دست دارید که من امروز امید آن را دارم که به حقیقت برنگردم، پیش رو میرم ورا طالب تو هر قدر ظلم و تعصب و فساد و ظلم و جهالت و کشتار، من اینجا هستم. بیا تیر تعصبت را در قلب من بزن، اما وقتی ملتی داشته باشم چون این دختران هیچگاه این ملت به عقب نمیدن. این چالنجی است عظیم. من میدانم شما میدانید، این را فقط برای آن میگویم که قلب خود را تسلی بدهم. این چالش تنها برای زنان نیست، این چالش برای مردان است که ای مرد متوجه باشی که در پهلویی که کسی با علم قلم ایستاده است و تو را نیز راهنمایی میکند. و من به نگاه ضعیف منگر که من فقط این هستم که در گوشه خانه باشم، برقعی بگیرم، حرفی نزنم، هر چی تو بگویی بشنوم. نه، من امروز قلم دارم، تو را نیز راهنمایی میکنم. در جامعه‌ای که شما همیشه ضربه خوردید، در جامعه‌ای که شما را همیشه گفتند که به پشیزی نمیارزید، در جامعه‌ای که همیشه به شما گفتند که جای تو فقط خانه است، تو نمیتوانی در تالار باشی. آفرین که تو مرا در تالار آورد. این پیام تو پیامی است که به گروه‌ها میرود. آدم اول باید رویا داشته باشد، باز رویای خود را به نتیجه برساند. من این قصه را بارها کردم. 1 دقیقه است. روزی چندین سال قبل در وقت جهاد افغانستان در کوههای بلند هندوکش بودم. با مرکب خود با 3-4 تایی می رفتم، گویا در آن وقت بدون اینکه بدانم ملت را بسیج کنیم. چون مردم می پوشیدیم، چون مردم می خوردیم، چون مردم خانه ما بود، چون مردم می اندیشیدیم، چون مردم می سنجیدیم. برای آن بود که مردم بالای ما اعتماد می کرد. مردم را کم نمی گرفتیم. مرکب خود را در آنجا گذاشتم. پنجه چناری یا مهمونی بود، در زیر آن اطفال کوچک درس می خواندند. من دیدم که چوچه ها 20-22 نفر از دیدن من خوشحال شدند. در یادداشت خود نوشته بودم که نمیدانم که از دیدن من خوشحال شدند یا از دیدن مرکب من، اما خوشحال شدند. بمباران بود، کشت و کشتار زیاد بود. اوسا با قوت خود آمده بودند. من از معلم خواستم که از بچه‌ها بخواهید که بنویسند آزادی یا جهاد. میدانید خواهران من، برادران من، این را واقعیت به شما میگویم تا مجلس امروز را با آن مقایسه کنید. معلم از بچه‌ها خواست که بنویسید جهاد و آزادی. 2 تا شروع به نوشتن کردند، دیگران به سوی آن 2 تا می‌نگریستند. من معلم را آهسته گفتم که عزیزم، بمباران، کشتن، کشتار، گرسنگی، بیچارگی در زیر این درخت مجنونی، از میان این 22 تا میتوانند بنویسند. میدانید معلم چی گفت؟ خلیلی سه همه میتوانند بنویسند، اما ما در همه صنف 2 پنسل داریم، اجازه بدهید نوبت برسید. شما و این نشریه علمی و این دختران نازنین محصول همان حرکت همان 2 پنسل است. تنها محصول جنگ و جدل و این مرمی و کلاشینکوف من نبوده است، محصول آن 2 پنسل است.
من در کتابچه یادداشت نوشتم که نازمان برهنه‌ها را که به دشمن فهمان، ملت با شرفی در دل کوثاری هست. شما به ملت با شرفی مربوط هستید عزیزان. ملتی که فقط همان دو پنسل را داشت و ملتی که با آن دو پنسل این میز را آفرید. چی هزارت، چی ازبک، چی تاجیک، چی افغان، همه در آن پنسل شریکند. این دختران من برای حکومت خود میگویند و برای ملت فاسد نباشید. به لحاظ خدا از پول مردم استفاده نکنید به نامهای مختلف. و ایشان میفهمانند که حکومتداری سالم داشته باشید تا آن دو پنسل من به این جاها برسد. و آنها میفهمانند که دموکراسی چیست و باید تعصب نداشته باشید تا فریاد آن طفل عزیز من از قندوز بلند نشد. و بالاخره و ملت خود میفهمانند که من مقالات را خواندم که بارزترین تحفه پروردگار صلح است. صلح در جامعه ایتان، صلح در جهان، صلح در دلهایتان، صلح در جهان. من قلباً از مریم جان سپاسگزارم که مرا در اینجا خواستند. قلباً از شما خواهر خواستم. سپاسگزار هستم با این کلمات زیبایی که به دو زبان گفتید. ای کاش من نیز فصاحت شما را می‌داشتم. از دموکراسی دو، نشنال دموکراسی دو، قلباً سپاسگزارم که این سازمان را یا این انجمن را کمک میکنم. و بالاتر از همه از آن دو استادی که این نشریات دیده است از آن تشکر میکنم که با حوصله تمام این نشریات را دیده و برای افغانستان و منطقه آن را به ارمغان داده است. یک بار دیگر از شما تشکر میکنم. موفقیت برای شما را خوب شما و از مسیر مکتبی که یک جای شما دیده بودین بسیار تشکر. امیدوارم که برای نه هم امکاناتی داشته باشیم که از په دې برخه کې له محترم رسنیو څخه همدارنګه د ګډونکو څخه غواړم خواهش وکړم چې که تاسې پوښتنې لرئ موږ ته مریم جانې ته او یا سوالات ته کولی شئ مطرح کړئ. سوال است؟ فکر میکنم سوالی وجود نداره. با تشکر از همه. مثلا